خب خوابت به واقعیت تبدیل شد. دیگه با داداش احمد از این کشور به اون کشور میری و تفریح میکنی و خوش میگذرونی. چی شده؟ ببینم چرا اینقدر صورتت ناراحته؟ به نظرت همه چی خیلی سریع اتفاق نمیافته؟ خب که چی؟ تو اونجا بری بعدش من و مامان و بابام میایم به سر میزنیم، هممون با هم میگردیم، تفریح میکنیم و خوش میگذرونیم. در ضمن مریم خانوم، به محض اینکه اونجا رسیدی باید فوراً برام عکس بفرستی. از اتاقت عکس میگیری و سریع برام میفرستی. باشه؟ اینجا چه خبره دخترم؟ چیزی نیست، داشتم نصیحتش میکردم. بیا از اینا بخور. نه من هیچی نمیخورم. تو سریع از جات بلند شو، لباساتو اتو بزن. خب مریم داره اتو میزنه دیگه. واه، تو داری از زندادوش آیندم انقدر کار میکشی و خودت راحت نشسته میوه میخوری؟ پاشو مریم، زود باش. ای بابا، بلند شو. به به، خیلی به فکر زنداداشت هستی. من بیشتر به فکر داداشمم که بیرون تنها نشسته و حوصله‌اش سر رفته. مریم، تو برو بیرون کنار داداشم بشین و باهاش حرف بزن. من برم چی بهش بگم آخه؟ چی بگم؟ برو ازش بپرس که غذای مورد علاقه‌اش چیه، کی از دفتر برمیگرده، خونه ماشینش چجوریه، خونه‌اش چجوریه. از این حرفا بزن دیگه. نه نمیخواد. وقتی عروسی کنیم همه چی رو میفهمم دیگه. بی خیال، این چیزا رو میفهمی، اما الان برو حرفای عاشقونه با هم دیگه بزنی. ایوا توبه، استغفرالله، این چه حرفی توبه نداریم. برو بیرون دیگه. برو ولم کنین. برو دیگه دختر. زود باش بخوش. برو دیگه. میگم آفرین دختر خوب. حالا برو. چی کار کنم؟ حرفی خوب بزن. تو چرا اینجا وایسادی؟ میخوام ببینم. ببینم. مزاحمشون نشو، بیا دیگه. راستش بچه ها منو به زور آوردن اینجا. این یعنی تو نمیخواستی با من حرف بزنی مگه نه؟ نمیخواستی بیای پیشم بشینی؟ اون دوتا به زور آوردن. نه منظور من این نبود اصلا. دختر، تو همیشه اینجوری خجالتی هستی یا از من خجالت میکشی؟ کانال ما رو سابسکرایب کنید. حمایت شما به ما روحیه میده.